دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال جادوی داستان با سحر. قبل از هر چیزی از صمیم قلبم ممنونم که منو لایق همراهی و شنیدن دونستید و همینطور بی نهایت سپاسگزارم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از این جمع گرم و صمیمی میشید. جمع دوستانی که در معرفت و مهربونی و خوشقلبی نظیرشون رو هیچ کجایی نمیشه پیدا کرد. اینو گفت و از اتاق زد بیرون. دستپاچه شلوارمو از پام در آوردم و یه شلوار دیگه پوشیدم و دویدم دنبالش. ولی دیر رسیده بودم. مامان یه سنگ بزرگ از تو باغچه برداشته بود و شیشه ی اتاق خانده اینا رو آورده بود پایین و فریاد میزد: ابوذر، یا خود جلوی این پسر زبون نفهمتو میگیری یا میدونی که کاری رو میکنم که نباید. تا اون روز ندیده بودم مامان اینجوری با خاندایی حرف بزنه. اصلا تو تمام این 18 سال عمری که از خدا گرفته بودم یه بارم اونقدر عصبانی ندیده بودمش. قبل از اینکه سر و کله دایی پیدا بشه، زنش از پنجره سرک کشید. چته نسرین؟ چرا وحشی شدی؟ این چه کاریه؟ انگار اون روز خدا عهد بسته بود تمام ندیده های عمرمو یه جا نشونم بده. من تا اون لحظه یه بارم ندیده بودم که زن دایی محبت تند و بد با مامانم حرف بزنه. تنم از ترس به لرزه افتاده بود. میترسیدم ابراهیم دهن باز کنه و گند بزنه به همه چی. واسه همین سعی کردم دست مامانو بگیرم و آرومش کنم. ولی مگه آروم میشد؟ انگار اون جلو چشماشو گرفته بود. وحشی شدم. کجاشو دیدی محبت خانم؟ به خدا اگه پسره دست از سر دخترم بر نداره این خونه رو سر تک تکتون خراب میکنم. تا زندایی خواست لب باز کنه دایی دستشو گرفت و کشوندش تو خونه. به مامان التماس میکردم که کوتاه بیاد. ولی مگه میشد؟ چند لحظه بعد دایی از خونه اومد بیرون. چته نسرین؟ چرا همچین میکنی زن؟ من که خودمم مخالف این وسطم. دیگه جار و جنجال به پا کردن چیه؟ مامان با مش زد به سینش. جلوشو بگیر ابوذر. نزار قسممو بشکنم. نمیدونم چی شد که با تهدید مامان رنگ از رخساره خاندایی پرید. توی اون گیر و دار ذهن من فقط اما دنبال این بود که بدونم مامان چه قسمی خورده و چی بینشونه که دایی اونقدر ازش ترسید. جوری که ترسو به وضوح تو چشماش میدیدم و رنگ به رو نداشت. باشه نسرین، تو آروم باش. خودم زبون این پسره زبون نفهمو کوتاه میکنم. مامان هنوز عصبی بود. ولی دیگه مثل چند دقیقه قبل جوش نمیزد تا اینکه سر و کله ابراهیم پیدا شد. عمه، بالا بری پایین بیای، دخترت مال منه. خودش هم همینو میخواد. مامان دوباره عین تشویشان فواره زد. ابراهیم، کاری نکن تموم حرمتای بینمون شکسته بشه و بیام تموم دندوناتو بریزم تو حلقت. اصلا من و ارغوان همین امشب از این خراب شده میریم و دیگه پشت سرمونم نگاه نمیکنیم. مامان چرخید سمتم تا دستمو بگیره. اما انگار یهو کل توانش رو از دست داد و دو زانو نشست روی زمین. وحشت زده کنارش نشستم و شونه هاشو تو دستم گرفتم. مامان، دردت به سرم. چی شدی؟ صورتش از حرص کبود شده بود. حدس می‌زدم از قلبش باشه. سر دایی که عین مترسک وایساده بود بالا سرم جیغ زدم. دایی، یه کاری کن. مامانم داره از دستم میره. اما قبل از اینکه دایی عکس‌العملی نشون بده، ابراهیم دوید تو اتاق و سویچ ماشینو برداشت و اومد. بلندش کن ببریمش اورژانس. تا خواستم بهش تشر بزنم خود خاندایی سویچ ماشینو از دستش قاپید. تو لازم نکرده بیای، خودم میبرمش. با کوتاه اومدن ابراهیم من و خاندایی مامانو سوار ماشین کردیم و راهی بیمارستان شدیم. تو تموم اون مدت اما زندایی محبت بی هیچ نگرانی یا غمی وایساده بود و نگامون میکرد. جوری که انگار این زن اصلا اون زنی نبود که من سالها باهاش زندگی کرده بودم. زنی که اونقدر نسبت بهمون مهربون بود. وقتی رسیدیم اورژانس، دکتر تا مامانو دید تشخیص داد که قلبش یه سکته خفیف و رد کرده و باید بستری بشه. حالم خراب و داغون بود. مامان دنیام بود. تموم دار و ندارم از این دنیا همین یه مادر بود که حاضر بودم بمیرم ولی خم به ابروش نیاد. اون شب خاندایی تو حیاط بیمارستان تا خود صبح رژه رفت. هر از گاهی که از پنجره سرک میکشیدم و نگاش میکردم میدیدم چقدر سردرگم و کلافه است. مامان تو بیمارستان تحت نظر بود و من اجازه نداشتم پیشش باشم و تو راهرو پشت در بسته روی صندلی نشسته بودم و تنها کاری که ازم برمی اومد اشک ریختن بود و نفرین کردم به جون حاجی و پسرش. گناه حاجی چی بود؟ گناهش تربیت نکردن تحت قاریش بود. اما گناه خودم چی؟ من اگر انقدر چشمم پی پول نبود، اگه مال و منال حاجی جفت چشمام و کور و گوشامو کر نکرده بود، شاید زودتر میفهمیدم ریگی به کفش پسرش است. ولی دریغ که کور و کر شده بودم و هیچ نمیفهمیدم چه کاسه زیر نیم کاسه اون پسره. تا صبح هزار جور فکر زد به سرم. با خودم گفتم
حقیقتو به خاندایی میگم تا از پس پسرش بر بیاد. ولی مگه جرأتشو داشتم؟ اخلاق دایی عین ته خیار همیشه یه خدا تلخ بود. جوری که همیشه واسم سوال بود زندایی محبت عاشق چیه این مرد شده؟ راه آخرم این بود که با مامان حرف بزنم. ولی مگه با این قلب مریضش میشد؟ نمیدونم چقدر فکر و خیال کردم و چند ساعت تو همون حال موندم تا با ضربه یه ظریف انگشت پرستار روی شونم چشم باز کردم. عزیزم، مریض تو بردم بخش. لبخند قد شناسانه‌ای زدم و از جا بلند شدم. این که برده بودنش بخش نشونه یه خوبی بود. تو اتاقش پرواز کردم و وقتی رسیدم به تختش خودم رو انداختم تو بغلش. مامان، من بیجا کردم. به خدا دیگه غلط بکنم که هرست بدم. دکتر که بالای سرش ایستاده بود گفت: دخترم، میدونی که قلب مادرت ضعیفه. پس بهتره مدارا کنی و کمتر هرسش بدی. شرمنده سر تکون دادم و صورت مامانو بوسیدم. خیلی خوب. میتونی ببریش خونه. حال عمومیش خوبه. فقط حتما داروهاشو سر وقت مصرف کنه. ازش تشکر کردم و بعد از رفتنش زل زدم به صورت بیروح و خسته مامان. جوری خسته و بیرمق بود که انگار یه عمر دویده و نرسیده باشه. زیر لب گفتم: خوبی مامان؟ آروم پلک زد. برو برام لباس بیار تا زودتر بریم خونه و تکلیف این زندگی رو معلوم کنم. نگران نگاهش کردم. مامان، لطفاً. برو ارغوان. تموم بدنم از ترس کاری که میخواست بکنه میلرزید. میدونستم مامان مرغش یه پا داره. امکان نداشت حرفی بزنه و انجامش نده. واسه همین مجبورن سکوت کردم و از اتاق زدم بیرون و رفتم سراغ خاندایی تا بریم خونه واسه مامان لباس بیاریم. ولی هیچ نشونی ازش نبود. تموم حیاط بیمارستان رو دنبالش گشتم. ولی انگار رفته بود. ازش دلخور شدم که من و مامانو تو اون وضع تنها گذاشته و رفته. ولی مگه واسه کسی اهمیت داشت؟ یه تاکسی گرفتم و تنهایی برگشتم خونه. ماشین خاندایی رو که تو کوچه دیدم، اخم کردم و با توپ پر وارد حیاط شدم. میخواستم دق و دلیمو روی در حیاط خالی کنم و تا میتونم محکم به هم بکوبمش. ولی صدای فریاد خاندایی اجازه نداد. ببند دهنتو محبت. به خدا اگه لال نشی خودم زبونتو کوتاه میکنم. صندایی اما جیغ جیغ میکرد. تا کی میخواستی هیچی نگی؟ هان؟ نترسیدی بچه‌ام به خاطر یه ولد و زنا کار دست خودش بده؟ تا کی میخواستی خفه خون بگیری ابوذر؟ حرف زندایی تمام نشده صدای برخورد دستی به صورت کسی اومد. از جیغ جیغی که یهو خفه شد فهمیدم سیلی روی صورت زندایی نشسته. مشکوک و متعجب و پابرچین بدون اینکه در حیاط و حتی روی هم بذارم وارد خونه شدم و پشت در اتاقشون کمین کردم. دایی آرومتر از قبل با صدایی که پر از غم بود نالید: آخرش کاری کردی که دستم رود بلند بشه زن. داخل چرا حرف نامربوط میزنی؟ اون دختر چه گناهی کرده؟ خبط و خطا از من بوده. من جوونی کردم. من جاهلی کردم. خودم هم باید تقاص پس بدم. هر خری قراره تقاص پس بده بذار بده. من نمیذارم بچه‌م پاسوز خطای شما بشه. ابراهیم باید بدونه چه گذشته‌ای پشت سر این عمو و دخترشه تا دست از سرشون برداره. تو اگه بی هوا اینا رو از این خونه دور کنی ابراهیم تا اون سر دنیا هم که شده دنبالشون میره. بذار بچه‌م بدونه چه خبره. گفتم نه محبت. من ابراهیمو بهتر از تو میشناسم. اگه بفهمه چه گذشته مزخرفی پشت سر من و خواهرمه دیگه واسه من تره هم خورد نمیکنه. بذار وقتی رفت خدمت من جوری ارغوان و نسرین و گم و گور میکنم که حتی خودم هم دیگه نتونم پیداشون کنم. فقط تو زبون بده هم بگیر. تمام تنم سرد شده بود و میلرزید. توی این خونه چه خبر بود؟ چه چیزی در گذشته اتفاق افتاده بود که خاندایی اینجوری ازش فراری بود؟ چی بود این راز سر به مور که تو چشم هم زدنی زندایی رو از این رو به اون رو کرده بود؟ دست گذاشتم رو دستگیره در تا وارد اتاق بشم و بگم نمیتونی اونجوری که میخوای گم و گورمون کنی که یکی از پشت سر کمرمو گرفت. صبر کن. صورت سرخ و رگ گردن برآمدش میگفت هرچی من شنیدم و اونم شنیده. از اینکه ابراهیم برای یه بار توی زندگیشم که شده به موقع رسیده بود خوشحال شدم و با چشم گریون تلخ خندیدم. درست به وقتش رسیدی. عصبی هلم داد کنار و به جای من خودش در اتاقو باز کرد. با بی هوا باز شدن در زندایی یکی خورد. ولی خاندایی خودشو نباخت و اخم کرد. مگه طبیعی است که اینطوری میای تو پسر؟ نگاهم به صورت مطمئن و از خود راضیش بود. چطور میتونست انقدر اعتماد به نفس داشته باشه؟ شاید خیال میکرد هیچ کدوم از ما حرفاشو نشنیدیم. ابراهیم اما نیشخندی زد و گفت: از طبیله هم بدتره. چه خبره تو این خراب شده که میخوای دور از چشم من نشون کردم و بفرستی بره؟ هان مامان، چه گناهی کرده ارغوان که مستحق این بلاست؟ زندایی ترسیده بود.
اینو از صورت عرق کرده و دستای لرزونش میفهمیدم. با همون حال اما اومد نزدیک ابراهیم و بازوشو گرفت. ولش کن مادر. این افتضاح و هر چقدر بیشتر هم بزنی گندش بیشتر در میاد. ابراهیم دستشو هرسی پس زد. ولش کنم؟ چیو ول کنم؟ مگه ما اسباب بازی دست شماهاییم؟ مگه خودت یه تو گوشم نخوندی که بهتر از ارغوان گیرت نمیاد؟ پس چی شد یهو؟ منتظر چش دوختم به لبای زندایی تا دهن وا کنه. ولی نگاه خاندایی که مدام واسش خط و نشون میکشید مانع از باز شدنشون بود. و خاندایی رو به من گفت تو برو پی کارت ارغوان. این دخلی بهت نداره. با تحکمی این حرفو زد که کمی هم زور چاشنی کارش بود. ولی من اون لحظه اون ارغوان همیشگی نبودم. ارغوان آروم و سر به زیری که هرچی خاندایی میگفت فقط چشم جوابش بود. اون لحظه یه بند صدای زندایی تو گوشم میپیچید. اونقدر شوکه بودم که حتی یادم نمیومد این واژه یعنی چی و کجا به کار برده میشه. واسه همین بهت زده به زندایی نگاه کردم. زندایی؟ ولد و زنا یعنی چی؟ صدام از بغض میلرزید و لحنم چنان معصومانه و غریب بود که هرچو چشمای خاندایی حلقه زد. ارغوان، گفتم این بحث ربطی به تو نداره. برو تو اتاقتون تا خودم بیام پیشت. گفتم مگه غیر از من ابراهیم به دختر دیگه‌ای هم دل بسته که زندایی اینقدر نگرانشه. اینو گفتم و نگاهی از سر استیصال به ابراهیم انداختم تا به کمکم بیاد. ابراهیم نگاهمو که دید رو به پدرش گفت بابا بس مخفی کاری. من و ارغوان هرچی که نباید و شنیدیم. میدونی که آسمون خدا هم زمین بیاد باز من دلم با ارغوانه. پس بگو چی تو اون گذشته کوفتیتون هست تا دل همه آروم بگیره. با این حرف ابراهیم زندایی هرسی هجوم آورد سمتش و شروع کرد به کلی بازی در آوردن. تو غلط کردی پسر یه زبون نفهم. مگه زندگی بچه بازیه؟ ابراهیم که بدتر از من از این رفتار مادرش شوکه شده بود گفت تو یهو چت شده مامان؟ مگه همین خودتو نبودی که میگفتی از ارغوان بهتر برات نیست؟ یهو ارغوان شد حرومی؟ چه حرومی؟ نکنه این دختر حاصل عشق و عاشقی قبل از عقد عمه و شوهرشه؟ هان؟ خب چه فرقی به حال من و دلم داره؟ هرچی میخواد باشه. مهم دل منه که با ارغوانه. از شرم حرفای ابراهیم عرق سرد نشست رو تنم. این حرفا رو در مورد مامان من میزد. مامان من عین برگ گل پاک بود و همچین انگی عمرم بهش نمیچسبید. اصلا مگه میشد؟ زندایی اما کوتاه بیا نبود. نشست کف اتاق و شروع کرد به زدن توی سر خودش. کاش حاصل عشق و عاشقی با شوهرش بود. اینجوری کمتر دلم میسوخت. کاش این دختر تهش وصل میشد به شوهر عقدی مادرش. قلبم از شنیدن این حرفا داشت از جا کنده میشد. دو زانو نشستم کنارش و ملتمسانه دستش رو گرفتم. زندایی محبت، چی داری میگی؟ این حرفا چیه؟ اصلا این بسته ها به مامان من میچسبه؟ با چنان انزجاری دستش رو از زیر دستم کشید بیرون که انگار با لمس دست من مبتلا به مرض لاعلاجی میشد. چرا نچسبه؟ یا امین راز کثیف و زیر همین نجابتش قایم کرده؟ بیچاره بچم، دل به کیا بسته؟ زندایی میخواست ادامه بده که دایی تشری بهش زد. گفتم بسته محبت. چیو بسته ابوذر؟ بذار حرف بزنم. اگه حرف نزنم این قلبم تو سینم وای میسته. بذار بدون حاصلشه که صافت کاریه. بذار بدونه چرا دیگه دلم نمیخواد عروسم بشه. ارغوان، تو دختر نصرت نیستی. تو حاصل که صافت کاری نسرینی که انداختن گردن نصرت بیچاره. دایی این دفعه عربده زد. محبت، بی خود داد و هوار نکن مرد. بذار پسرم بفهمه دل به چه آدمایی داده. ببین من و ابراهیم، این دخترم تهش میشه یکی لنگه ننش. دلت میخواد به روز نصرت بیفتی که از درد بی آبروی زنش خودشو با ماشین انداخت ته دره؟ من نمیذارم ابراهیم، نمیذارم. مات و مبهوت و سردرگم به خاندایی نگاه کردم. انتظار داشتم بزنه تو دهن زنشو بگه دروغ نگو. ولی این مترسک سر جالیز وایساده بود و نگاش میکرد. مگه میشد این حرفا راست باشه؟ مگه میشد مادر من همچین کاری کرده باشه؟ به خدا قسم که هیچ جوره نمیتونستم باور کنم. واسه همین حمله کردم به زندایی و موهاشو چنگ زدم. بگو که دروغ میگی. بگو این حرفا فقط واسه اینه که دیگه دلت نمیخواد من عروست بشم. از این حرکت یهویی و عصبی من شوکه شد و نتونست خودشو کنترل کنه. و سکندری خورد و خوابید کف زمین. به یاد نگاه معصوم مامان موهاشو محکم‌تر کشیدم و جیغ زدم. کثافت خودت تویی. به یاد نجابت مامان اشکام یکی یکی روی صورتم میریخت. خاندایی عصبی داد میزد و سعی داشت زندایی رو از زیر دستم نجات بده. ولی شدنی نبود. زده بودم به سیم آخر.
مامان یه سوزن به لحاف مردم نزده بود که حالا انگ بی‌آبرویی بهش بزنن. چنگ انداختم به صورت زندایی و داد زدم: بگو غلط کردم. بگو. اما قبل از اینکه زندایی حرفی بزنه، یهو حس کردم یه طرف صورتم سوخت و تو هوا معلق شدم. گیج و گنگ به اطراف نگاه کردم. ابراهیم بود که رگ غیرتش واسه مادرش فر اومده بود. چه غلطی داری میکنی ارغوان؟ چرا جانماز آب میکشی؟ مگه همین دیروز خود من نبودم که از زیر پسر حاجی جمعت کردم؟ اون لحظه‌ای که این حرفو ابراهیم زد، تمام خشمم به یه بار فروکش کرد و جاشو به ترس داد. ابراهیم میخواست با پیش کشیدن اون بحث با آبروی مامان بازی کنه. اما من کوتاه بیا نبودم. خفه شو ابراهیم. اون ماجرا چه دخلی به مامان داره؟ زندایی عصبی و پیروزمندانه خندید. آره دیگه. تره به تخمش میره، ارغوان به ننش. پسره احمق. تو اینو شناختی و باز میخواستی ببندیش بریش خودت؟ ابوذر، به خدا اگه همین الان جلو پلاس اینا رو نندازی بیرون، جوری میرم گم و گور میشم و طلاقم و ازت میگیرم که هیچ وقت دست به هم نرسه. ترسیده نگاهی به دایی انداختم. چرا خیال میکردم تو اون وانفسا زن و یه دونه پسرش رو ول میکنه و طرف منو میگیره؟ چرا انتظار داشتم پشتم در بیاد و بزنه تو دهن زندایی؟ شاید به خاطر تصویری بود که تو تمام این سالها از خودش تو ذهنم ساخته بود. با تمام به ظاهر فداکاری و مهربونیاش خیال میکردم خاندایی ابوذر تو کل این سالها جای پدر نداشتم و پر کرده و تمام تلاششو میکنه تا ما کمبودی حس نکنیم. ولی غافل از اینکه این قایقی که خاندایی ساخته تهش غرق میشه. برو وسایل خودتو نسرین رو جمع کن ارغوان. همین یه جمله دایی اما شد عین پتکو خورد تو فرق سرم. اما خاندایی، اما و اگه نداره ارغوان، موندن شما تو این خونه به ضرر همست. لب پایینم عین دختر بچه‌های 3-4 ساله از بغض و بی‌پناهی میلرزید. دلخور آخرین نگاهمو به صندلی انداختم که با نفرت و انزجار نگاه میکرد. چی باعث شده بود اینجوری ازم متنفر بشه؟ خودمم نمیدونستم. ابراهیم زیر بغل مادرش رو گرفت و بلندش کرد. یه قطره اشک چکید روی گونم و تا خواستم حرف بزنم، خاندایی مچ دستمو گرفت و از اتاق کشیدم بیرون. عجله کن تا دوباره قیامت به پا نکرده. باید چی کار میکردم؟ اصلا مگه قرار نبود مامان بیاد و همین کارو بکنه؟ مگه از خودمون نبود از اون خونه بریم و آزاد بشیم؟ پس چرا این همه غم داشتم تو دلم؟ اما نه، خودم خوب میدونستم چمه. دلیل اون بغضم رفتن از اون خونه و دل کندن از اون آدما نبود. دلیل بغضم آبروی مامان و گذشتش بود که به این راحتی به تاراج رفته بود. خاندایی چمدون قدیمی و کهنه مامان از بالای کمد کشید پایین و هرچی دم دستش اومد انداخت توش. من اما کماکان بغض داشت خفم میکرد و با وجود اینکه اشکام دیدم و تار کرده بود، ولی دیدم که دست آخر یه مشت پول از تو جیبش در آورد و انداخت روی لباسایی توی چمدون و زیپشو کشید. پرک زدم و 3-4 تا قطره اشک درشت پشت سر هم افتاد روی گونم. بیا بریم ارغوان. تموم زندگی من و مامان شد همون یه چمدون زوار در رفته. گوره بابای اون تخت فرش کف اتاق که خودش با مزد خودش خریده بود. اصلا به جهنم که سفارش مشتری هنوز نصف نیمه کنج اتاق چشم انتظارش بود. من اون لحظه فقط باید خوشحال می شدم از این بابت که داشتیم خلاص می شدیم از زندون دایی. از زندونی که توش هیچ وقت بی اجازهش حتی نتونستیم یه لیوان آب بخوریم. از اینکه هیچ وقت نشد نهار مورد علاقمونو خودمون بپزیم. دوتایی توی خلوت خودمون بشینیم و حرف بزنیم. حتی نشد یه سفر دوتایی بریم و کنار هم لذت ببریم. چون تو تمام این سالها خاندایی و زنش واسه تک تک لحظات زندگیمون برنامه میچیدن و هیچ وقت نپرسیدن نسرین تو و دخترت چی میخواید؟ اینقدر به این چیزا فکر کردم که نفهمیدم چجوری سوار ماشین خاندایی شدم و کی رسیدیم جلوی در بیمارستان. و زمانی به خودم اومدم که خاندایی گفت ارغوان بهتره چیزی به نسرین نگی. مات نگاهش کردم و اون بعد از کمی دست کردن گفت خب قلبش مریضه، بهتره ندونه تو فهمیدی. با صدای لرزون گفتم چیو فهمیدم دایی؟ خب یعنی خودت نفهمیدی؟ سرمو به طرف این تکون دادم. کلاف نفسشو بیرون داد و گفت خب این که نصرت بابات نیست دیگه. و آخ که با همین یه جمله اون کوه غیرت و تعصبی که این همه سال از خودش تو ذهنم ساخته بود به یک بار فرو ریخت و شد یه مرد بزدل و زنزلیل. بغضمو به زور قورت دادم و گفتم دایی یعنی میخوای بگی حرفای زنتو باور کنم؟ خودت باورت میشه مامان من، خواهرتون همچین کاری کرده باشه؟ کلافه و پرهرس نفسش رو بیرون داد. ارغوان
تو خیلی چیزا رو نمیدونی. بهترم هست که ندونی. اصلا بهتره حرفای محبت رو باور نکنی تا باقی عمرت به لجن کشیده نشه. بذار نسرین تو ذهنت پاک بمونه. اینجوری بهترم هست. فقط از تهران برید و دیگه هم بر نگردید به این شهر. نگاه آخرمو بهش انداختم و سعی کردم دوباره اون بغض لعنتی رو فرو بدم، ولی دیگه زورم بهش نمیرسید. چشمم از هجوم اشک میسوخت. از ماشین پیاده شدم و داییم پیاده شد و چمدون رو دستم داد. بعدم دستمو گرفت تا بغلم کنه که به زور پسش زدم و اخم کردم. برو به سلامت ابوذرخان. همه تلاشمو میکنم که این آخرین باری باشه که منو میبینی. دل ازش بریدم و وارد حیاط بیمارستان شدم. اما مونده بودم که چی به مامان بگم. اونم زمانی که خودم داشتم از شدت غم خفه میشدم. چه جوری توجیهش میکردم؟ میگفتم خاندایی چطور راضی شد از خونش بریم؟ اصلا چطور تو این شرایط اجازه داد که ما به این سرعت از خونش بریم؟ و اینطور شد که نیم ساعتی طول کشید تا بتونم خودمو کمی آماده کنم و برم پیشش. چمدون تو دستم بود و پشت در اتاقش وایساده بودم. اما دیگه گریه نمی‌کردم. ولی از سنگینی پلکم میشد فهمید چقدر چشمام پف کرده. دستگیره در اتاقو کشیدم پایین و با خودم عهد کردم چیزی از اتفاقات اخیر بهش نگم. تصمیم گرفتم بگم یواشکی از خونه دایی زدم بیرون تا بریم و از شهرشون خلاص بشیم. اما اون وسط هیچ به پف چشمام فکر نکرده بودم. روی تخت دراز کشیده بود و سر زده بود به پنجره. ناهارش روی میز کنار تخت دست نخورده مونده بود. سعی کردم گلومو با تک سرفه‌ای صاف کنم که مبادا صدام گرفته باشه و گفتم سلام مامان، چرا غذاتو نخوردی؟ من تا چمدون بستم و اومدم طول کشید. انگار که متوجه حضورم نشده باشه یهو سرچرخون طرفم و مشکوک نگام کرد. نگاهش روی تک تک اعضای صورتم چرخید و بعد خیرمون به چمدون توی دستم. هیچی نشده بود، هول برم داشته بود و دعا می کردم پا پیچم نشه یا سوال جوابم نکنه. اصلا کاش اینجوری نگام نکنه. جوری زل زده بود تو چشمام که حس می کردم تا ته مغزم و به راحتی میتونه بخونه. چرا گریه کردی ارغوان؟ یهو ته دلم خالی شد. هرچی تلاش کردم یه دروغ سرهم کنم و تحویلش بدم، نشد که نشد. انگار که دیگه چوب خط دروغام پیشش پر شده بود. ارغوان، چت شده مامان؟ آخه من چه جوری باور می کردم که این نگاه، این چشمای معصوم همچین خبطی کرده باشه. یعنی بابای من واقعاً اون مرد توی اون عکس تا خورده لای قرآن نبود. واسه همین بود که مامان هیچ وقت خوابش نکرد بزنه به دیوار. مامان سکوتمو که دید دستشو دراز کرد سمتم. بیا اینجا ارغوانم. رفتم کنارش و دستشو گرفتم و بوسیدم. دستای کشیده ظریفی داشت. همونطور که میبوسیدمشون گفتم مامان، جان مامان. بدون اینکه به چشماش نگاه کنم لب هم زدم که ای کاش همون لحظه لال میشدم و هرگز دهن باز نمی‌کردم. عاشقش بودی؟ با صدای لرزونی گفت. عاشق کی؟ جواب ندادم و سرم روی دستش گذاشتم که ادامه داد. ارغوان، عاشق کی؟ کسی چیزی گفته؟ معلوم بود که شستش خبردار شده که البته بایدم میشد. سر که بلند کردم خیره شد تو چشمام. خجالت زده نگاش کردم. مامان، حرفاشون برام هیچ اهمیتی نداره. تو واسه من همیشه پاکی. ولی خیلی دلم میخواد بدونم که بابام کیه. شاید اگر اونقدر خام و نپخته نبودم، شاید اگر فقط کمی سنم بیشتر بود، میفهمیدم زدن همچین حرفی به یه زن شکست خورده نجیب چقدر میتونه سنگین و تلخ باشه. و هرگز اون حرفو نمیزدم. عین برق گرفته ها نشست روی تخت. از درهم شدن صورتش و دستی که کشیده شد روی شونش فهمیدم پشتش تیر کشید. کی اینا رو بهت گفته؟ ابوذر حرفی زده؟ و همین دو کلمه از زبون مامان، یعنی تمام صحبت‌های دایی و زندایی، حقیقت داشت. بغض کرده نالیدم. مامان، فقط میخوام بدونم بابام کیه؟ یعنی بابای واقعیم کیه؟ و یک کاشکی بود که اون لحظه زبونمو کوتاه میکرد تا برای باقی عمرم لال بمونم. ولی همچین حرفی نزنم. مامان با چنان دردی چش روی هم فشار داد که درد قلبشو تو قلب خودم حس کردم. خودشو انداخت روی تخت و دست از توی دستم کشید و نالید. خدا لعنتش کنه. خدا لعنتش کنه. و من نفهمیدم مامان اون لعنت خدا رو دقیقاً واسه کی فرستاد. واسه خاندایی ابوذر یا واسه بابام یا حتی نصرت. ترسیده دستشو تو دستم گرفتم و به لبام نزدیک کردم. مامان، الهی قربونت برم. من غلط کردم اصلا. گوره بابای همه.
اصلا بابا میخوام چیکار؟ تو همه کس منی. اصلا تو خودت بابا مامان. اینا رو گفتم و خواستم دستشو ببوسم که دستشو از دستم کشید بیرون و قفسه سینه‌شو محکم فشار داد. جوری که انگار میخواست قلبشو از تو سینه در بیاره. نفساش سنگین و صورتش رفته رفته داشت کبود میشد. وحشت بغلش کردم. غلط کردم مامان جونم. نگام کن. منو ببین مامان. غلط کردم. اما نمیتونست نگام کنه. چشماشو بسته بود و تلاش میکرد نفس بکشه. اما اون کار هم نمیتونست بکنه. دست با جیغ زدم. کمک. پرستار. کمک. یکی به دادم برسه. اونقدر جیغ زدم تا در اتاق باز شد. دختر جوونی وارد شد و تشر زد. چه خبرته خانم؟ مثلا اینجا بیمارستانه ها. نالیدم. به دادم برس. مامانم داره خفه میشه. گریه میکردم و ترس کل وجودم رو برداشته بود. مامان نفس میزد. پرستار که معلوم بود کم تجربه است، با دیدن صورت کبود مامان و حال خراب من حسابی دستپاچه شد. اومد نزدیکش و بی خود تلاش کرد تا راه نفسش رو باز کنه. کلافه و بیقرار دویدم تو راه رو تا یه دکتر پیدا کنم و به دقیقه نکشید که با جیغ دادم چند تا پرستار و دکتر بالا سر مامان جمع شدن. یکی میگفت سکته کرده. اون یکی میگفت حتما قلبش وایساده. اما من اون وسط فقط بلند گریه میکردم و التماس میکردم نجاتش بدن. که یکی از پرستارا به زور از اتاق بیرونم کرد و در رو برون بست. پشت اون در لعنتی ثانیه‌ها سخت و طولانی میگذشتن. قلب منم انگار داشت از حرکت وای میستاد. از این انتظار تلخ، از این لحظاتی که حس میکردم توی دریا غرق شدم و هرچی دست و پا میزنم نمیتونم خودم رو نجات بدم. مامان دار و ندار من بود. اگه چیزیش میشد من زنده نمیموندم. نمیدونم چقدر طول کشید که در اتاق باز شد و مامان همون جور که روی تخت خوابیده بود برده شد به سمت CCU. دست باچه از دکترش دلیل بردنش به CCU رو پرسیدم که گفت سکته کرده. توی 24 ساعت گذشته این دومین سکته بود و همش به خاطر خانواده دایی. از همشون متنفر بودم. متنفر. اما نفرت از خانواده دایی یه حس زودگذر بود که توی همون چند دقیقه دود شد رفت هوا. همون چند دقیقه‌ای که تک و تنها و بی پشت و پناه پشت در CCU منتظر مامان نشستم و بیشتر از هر وقت دیگه ای احساس کردم چقدر تنها. دلتنگ دایی شدم. با خودم گفتم اگه بفهم مامان تو چه وضعیتیه حتما میاد سراغمون. به سرم زد برم ایستگاه پرستاری و زنگ بزنم خونه و خبر بدم. و اینطور شد که به چند دقیقه نکشیده رفتم تا فکرمو عملی کنم. اون لحظه که گوشی تلفن دستم بود 1000 جور فکر به سرم زد. جز این که دایی واسه همیشه قید ما رو زده باشه. صدای زندایی که از پشت گوشی بلند شد نفس حبس شده توی سینه‌مو دادم بیرون و گفتم زندایی مامانم دوباره حالش بد شده. میشه به دایی بگی بردنش تو CC. حتی نذاش حرفم کامل بشه و چنان جیغی زد که گوشی رو از گوشم جدا کردم. به درک. خودت و اون مادر هر جاییت بریم به درک. نبینم دیگه زنگ بزنی خونه من. لالمونی گرفتم و حتی نتونستم بگم مگه من و مامانم چه هیزم تری به تو فروختیم که اینجوری شدیم دشمن زندگیت. یه شب چه اتفاقی افتاد که از اون دوستی و مهربونی به این دشمنی و تلخی رسیدی. تلفن رو قطع کردم و تلاش کردم تو ذهنم نمونه که صدای دایی ابوذر رو از اون ور خط شنیدم که سعی داشت زنش رو به آرامش دعوت کنه. و دقیقاً واسه اولین بار همونجا بود که فهمیدم دیگه توی این دنیا جز مامان کسی رو ندارم. تا برگشتم طبقه پایین و خودم رو رسوندم پشت در CCU یه روبی طول کشید. به محض اینکه رسیدم دیدم در بازه و پرستارا و دکترها با عجله و دست پاچه میرن سمت تختش. از دیدن صحنه روبروم قلبم به تپش افتاد و بی توجه به تذکری که از پرستارا دری که روش تابلوی ورود ممنوع کشیده شده بود رو با دست هل دادم و دویدم سمتی که همه میرفتن. مامان من معرفت داشت. مرام و غیر از سرش میشد. مطمئن بودم تک و تنها ولم نمیکنه تو این جهنم و غربت. ولی صد افسوس و دریغ که تقدیر و قسمتی که خدا واسش نوشته بود هیچ رغبتی به معرفتش نشون نداد. پشت شیشه وایسادم و خیره شدم به تخت. دکتر بالا سرش وایساده بود و قلبشو با اون دستگاه شوک میداد. چشمم به دستای دکتر بود. ولی صدای بوق ممتد توی سرم هر لحظه بلندتر میشد. بوقی که بیرحمانه سعی داشت یادآور دردی بشه که قرار بود تا آخر عمر گریبانم رو رها نکنه. جسم نحیف و لاغرش زیر دست دکتر را بالا پایین میشد و دید من هر لحظه تارتر از قبل و قلبم بیقرارتر میشد. و با صدایی که انگار از ته چاه در میومد میگفتم مامان جون من نرو. تو بری من اینجا تک و تنها چیکار کنم؟
تمام وجودم چش شده بود و اون تابلوی کوفتی رو میپایی تا شاید دل خدا رحم بیاد و اون خط صاف کمی بالا و پایین بشه. اما نه، اون روز انگار خدا هم با من سر دشمنی داشت. دکتر که دست از تلاش کشید و سر تأسف تکون داد، وحشت زده هجوم بردم سمتش و یقه رو گوش سفیدش رو چنگ زدم و نالیدم. چی کار میکنی؟ چرا ولش کردی؟ یه کاری بکن دیگه دکتر. یالا یه کاری بکن. دکتر که معلوم بود حسابی دلش به حالم سوخته، سعی کرد آرومم کنه. دست خداست خانم. من فقط وسیله‌ام که هر کاری از دستم بر اومده کردم. متاسفانه مادرتون قلبش وایساده. دیگه کاری هم از دست ما بر نمیاد. تسلیت میگم. با این حرف دکتر حس کردم آتیش افتاد به جونم. یقش رو رها کردم و با پاهایی که به زور میکشیدم روی زمین خودمو به مامان رسوندم. دستشو گرفتم و گفتم مامان، من بمیرم واسه اون قلب مریض و شکستت. مامان، پاشو دورت بگردم. پاشو قول میدم دیگه چیزی ازت نپرسم. مامان، ببین چقدر تنهام. اگه تو بری من به امید کی زندگی کنم؟ مامان، آخه چه جوری دلت اومد ولم کنی و بری؟ سجه زدم و ملحفه سفیدی که پرستار کشیده بود روی صورتشو کنار کشیدم. لباش این گچ سفید شده بود و صورتش سفیدتر. یاد اون حرفش افتادم که میگفت بابات همیشه ارغوان صدا میکرد به خاطر سرخی لبام و گونه ها. و نالیدم کاش مرده بودم و گونه و لبای سرخ تو اینجور پشمرده و بیجون نمیدیدم مامان. پرستار که زن مسنی بود شونه هامو گرفت و گفت آروم باش دخترم. عصبی رو چرخوندم سمتش. آروم باشم که چی بشه؟ اصلا به چه امیدی زنده باشم؟ من باید بعد از این چی کار کنم؟ اصلا منم باید باهاش برم. اینو گفتم و خودمو انداختم رو تن بیجونش تا شاید این بچگیام بغلم کنه. پرستار به زور بلندم کرد. چقدر غریب و بیکس بودم اون لحظه که با آغوش زنی غریبه پناه بردم و التماسش کردم و گفتم تو رو خدا بگو که برمیگرده. پرستار بغلم کرد ولی چیزی نگفت و همین سکوتش خشممو چند برابر کرد. هرسی از بغلش بیرون اومدم و جیغ زدم چرا هیچی نمیگی؟ هان، با تو هم، مگه لالی؟ دیوونه شده بودم و انگار زورم از کل دنیا فقط به همون پرستاری بیچاره میرسید. اما تا خواستم حمله کنم بهش یکی از پشت جفت دستامو گرفت. جیغ میزدم و از مامان کمک میخواستم ولی مامان خواب بود و هیچ توجهی به هم نشون نمیداد. چند لحظه بعد سوزش خفیفی روی ساعد دست راستم حس کردم و کمی بعد انگار تمام غمی که روی دلم سنگینی میکرد یهو برداشته شد. دیگه انگار هیچ غصه‌ای نبود. اما نای راه رفتنم نداشتم. 2 نفر زیر بغلمو گرفتن و بردنم توی بخش. روی تخت مامان خوابوندنم. بالش هنوز بوی موهای خوش رنگشو میداد. سرمو که حسابی سنگینیم کرد توی بالش فرو کردم و چش روی هم گذاشتم. به امید اینکه وقتی چش باز کردم ببینم همه اینا یه کابوس بوده و مامان سالم و سرحال بالا سرم وایساده. اما چش که باز کردم هوا تاریک و اتاق شلوغ بود. تخت بغلین دختری جوان بود که مادرش داشت کمپوت سیب به خوردش میداد. سر چرخوندم تا مامانو پیدا کنم ولی نبود. زیر لب پرسیدم خانم، مامان منو ندیدی؟ مخاطبم مادر مریض تخت بغلی بود که انگار میدونست چی به سرم اومده. واسه همین نگاهش رنگ ترحم گرفت. الان میگم پرستار بیاد. نشستم رو تخت و زور زدم به در تا بره و برگرده. با اینکه تمام اتفاقات گذشته یادم بود ولی امید داشتم مامانو با خودش بیاره. چند لحظه بعد با پرستاری که صورتش آشنا بود برگشت. پرستار اومد کنارم وایساد و گفت عزیزم، شماره کسب و کار تو حفظی؟ پدری، برادری، خواهری؟ چه میدونم، بزرگتری؟ بغضم و قورت دادم و گفتم مامانم کجاست؟ عین یه دختر بچه که بهونه مادر گم شده‌شو میگیره بهونه گیر شده بودم. پرستار دستمو گرفت و لبخند کمجونی زد. همکارم میگه اومدی تو ایستگاه پرستاری با یکی تماس گرفتی. میخوای باهاش تماس بگیریم؟ با این حرفش یاد دایی افتادم و بلایی که با خودخواهیش سر زندگیم آورده بود و با حرص فریاد زدم میگم مامانم کجاست؟ چرا جوابمو نمیدی؟ پرستار حال روزمو که دید همکارش رو صدا زد و دوباره همون داستان چند ساعت قبل تکرار شد. انگار همه ترجیح میدادن ساکت و بیجون یه گوشه بیفتم جای اینکه جوابمو بدن. اما این بار دیگه خبری از خواب نبود. تمام مدتی که پرستارا با هم حرف میزدن من هوشیار بودم ولی زبونم سنگین و بی‌حس بود و نمیتونستم حرفی بزنم. گوشام میشنید و چشمام کار میکرد ولی زبونم نمیچرخید تا بهشون بگم من کس و کاری جز مامانم ندارم.
از صحبتاشون فهمیدم که 3 نفری تصمیم گرفتن به همون شماره تلفن زنگ بزنن و خبر بدن که مامانم رفته. یادمه به نیم ساعت نکشید که سر و کله‌شون پیدا شد. هر دو سیاه پوشیده بودن و چشمشون کاسه اون بود. ولی چه فایده؟ اونا چشمشون کاسه اون بود و من دلم دریای اون. صندایی با گریه دستمو گرفت. همون دستی که چند ساعت پیش با نفرت پس زده بود. خدا صبرت بده ارغوان. گفت ارغوان، نگفت دخترم. این یعنی هنوزم نفرتش پابرجاست. الهی خدا از سر تقصیراتش بگذره. خاندایی با این حرف تشری بهش زد. بسته محبت. تو سکوت نگاش میکردم و به این فکر میکرد که وقت کردم پیراهن سیاه تن کنن. اصلا انگار از قبل آماده این لحظه بودن. مگه مامان من چند سالش بود؟ خاندایی صورتمو بوسید و من برای اولین بار از برخورد لبا و سیبیلش به پوست صورتم چقدر چندشم شد و با تنفر صورتمو جمع کردم. هیچ غصه نخور دخترم. خودم پشتتم. صندایی با این حرف خاندایی پشت چشمی نازو کرد و من باز هیچی نگفتم. پرستار اومد و گفت میتونید مریضتون رو ببرید خونه و من دیدم که بین دایی و زنش چنان بحثی افتاده بود که اصلا فکرشم نمی کردم که بحث سر این باشه که محبت نمیخواد منو ببره خونه خودشون. هنوز گیج بودم و روی اتفاقات دور و برم انگار هیچ تسلطی نداشتم. آخر سر اما نمیدونم دایی چی تو گوش پرستار گفت که چند دقیقه بعد اومد و یه سرم به دستم وصل کرد و اینطور شد که من تا خود صبح تو هپروت پرسه زدم. تمام مدتی که خواب بودم سرم روی پاهاش بود و دستای قشنگشو توی موهام فرو کرده بود و واسم لالایی میخون. چه لالایی یادم نمیاد. ولی وقتی چشمامو باز کردم سرم روی بالش بود و دیگه نه مادرم بود، نه عطر موهاش، نه نوازش دستاش. با بغض زمزمه کردم مامان رفتی و آتیش به دلم زدی. دایی روی صندلی کنار دستم نشسته خوابش برده بود. زل زدم به صورتش. ته چهره مردونش بی‌شباهت به مادرم نبود. ولی هیچ نشونی از مهر و محبت مادرم تو صورتش نمیدیدم. شاید سنگینی نگاهم رو حتی از سوی خوابم حس کرد که لایه پلکشو باز کرد. بیدار شدی ارغوان؟ چیزی نگفتم و فقط خیره نگاش کردم. نمیدونم چی توی نگاهم دید که اونجور خجالت زده رو ازم گرفت و بلند شد. پاشو همه کارا رو کردم. باید جنازه رو تحویل بگیریم و ببریم بهش زهرا. چقدر لحنش خشک و بیرحم بود. انگار نه انگار که این جنازه‌ای که میگفت تن بیجون مادرم بود. خواهر یکی دونه خودش. قطره اشکی که از گوشه چشمم چکید و دور از نگاهش پاک کردم و آروم از تخت اومدم پایین. خودش شمعدونم و از گوشه اتاق برداشت و دوتایی را افتادیم سمت حیاط. خاندایی حرف میزد و من عین مرده‌ای متحرک پشت سرش راه میرفتم. ما که کسی رو نداریم بخوایم به خاطر شلامیه چاپ کنیم. محبت راست میگه. مراسم ترحیم و هفته رو همین امروز میگیریم و خلاص. براش بهترین قبر و کفن رو گرفتم. مزارش کنار مزار خانم جون و آقا جونه. قطعا خودش هم دلش نمیخواست قبرش ور دل قبر نصرت باشه. با این حرف دایی یاد تمام سوالای بی جوابم افتادم که عجل مهلت نداد حتی یکیشو از مادرم بپرسم. تو حیاط ابراهیم سیاه پوشیده کنار زندایی وایساده بود. خاندایی در عقب ماشینو باز کرد تا سوار بشم. ابراهیم بشین پشت فرمون. من با نشکش میام. نگاهمو از صورت ابراهیم گرفتم و سر دادم روی نشکش نقره رنگی که پشت سرمون وایساده بود و بغض کرده نالیدم. شما با ماشین خودتون برید، من با مامانم میام. زبونم نمیچرخید بگم با نعش مادرم میام. انگار هنوز باورم نشده بود که مامان نسرینم دیگه نیست. هیچ کس اما مخالفتی نکرد و من آروم و بی صدا کنار تن بیجون مادرم نشستم. هوا سرد بود و هوای نشکش از هوای بیرونم سردتر. ماشین که راه افتاد آروم زیپ کاورش رو باز کردم تا واسه بار آخرم که شده صورت ماهش رو ببینم. صورتی که با وجود رنگ گچی هنوزم زیبا بود. لبامو به پیشونیش چسبوندم و چند باری بوسیدمش. به بهشت صحرا که رسیدیم تمام کارها عین برق و باد انجام شد و من فقط خیره بودم به چیزی که عین یک کابوس بود. یک کابوس تلخ که دلم میخواست با یه جیغ بلند ازش فرار کنم. گیج و منگ به تابوت نگاه کردم. هیچ خبری از پارچه ترمه و مخمل نبود. یاد مراسم ترحیم مادر جون افتادم که خاندایی بهترین و گرونترین مخمل رو واسش گرفته بود. چرا توان نداشتم از جا بلند شم و اعتراض کنم؟ مرد غریبه‌ای که قبل کن صداش می‌کردن و تمام مدت ساکت بود بالاخره به حرف اومد. یه آشنا یه مشخاک بریزه که مرده نترسه. خاندایی نگام کرد و من فهمیدم من باید این کارو کنم. یه مشخاک برداشتم و زجه زدم.
مامان، کاش آشنا تو بودی و من مرده. مشت بعدی رو روی سر خودم ریختم. چه نیازی به خاک بود وقتی من با مرگ مادرم خاک بر سر شده بودم. مشت سوم رو هم روی سینم ریختم تا بلکه آتیش دلم خاموش بشه. اون روز سر قبر مادرم کسی بغلم نکرد. حتی کسی به حالم هم اش نریخت. زندایی رفته بود سر خاک خانم جون نشسته بود و پسرش سینی خرما به دست کنارش. به خودم که اومدم همه چیز تموم شده بود و حالا بین من و مامان کوهی از خاک فاصله انداخته بود. ابراهیم سینی خرما رو به قبر کن تعارف کرد. پیرمرد با دستای خاکی خرمایی برداشت و فاتحه‌ای خوند. خاندایی گریه نمی‌کرد. یعنی هیچ کسی گریه نمی‌کرد. دیگه حتی خود منم اشکی در بساط نداشتم. زندایی بغلم کرد و کاملا خشک و بی احساس تسلیت گفت و خداحافظی کرد. ابراهیم نگام کرد. اما تا خواست چیزی بگه مادرش صداش زد. ابراهیم، خرما رو بذار و بیا. ابراهیم هم بی هیچ حرفی کاری که مادرش گفته بود و کرد و رفت. حالا دیگه من مونده بودم و خاندایی چی میخواست بگه که این همه دست میکرد و بالاخره دلو به دریا زد و گفت ارغوان، حلالم کن. چی رو باید حلال میکردم؟ تابوت لخت مادرم و خرمای بیگردو و پودر نارگیل روی مزارشو، یا شاید یتیم و بیکس و کار شدنمو؟ بی هیچ حرفی فقط نگاش کردم. چند لحظه نگام کرد و وقتی دید چیزی نمیگم خم شد و 2 انگشتی روی خاک مادرم ضربه زد و رفت و من با نگاهم دنبالش کردم. نمیفهمیدم میخواد چی کار کنه. نزدیک ماشین شد و چمدونمو در آورد و کنار خیابون گذاشت و آروم سوار ماشین شد. تا زمانی که ماشین حرکت نکرده بود باورم نمیشد چیزی رو که میدیدم. به همین راحتی خاندایی تنها یادگاری یکی دونه خواهرش رو تو قبرستون گذاشت و رفت و حتی با خودش نگفت این دختر تک و تنها تو این شهر درنده‌اش باید چیکار کنه. راستی چیکار میخواستم بکنم؟ بهت زده به دور و برم نگاه کردم. گورکن کمی اون طرف نشسته بود و زیر چشمی نگام میکرد. انگار که اون مرد غریبه بیشتر از آشنای خودم نگرانم بود. به خاک مادرم خیره شدم و نالیدم کاش منم باهاش خاک میکردی. چند لحظه بعد صدای نزدیک شدن پایی رو از پشت سر شنیدم. پیرمرد کنارم نشست و گفت اینجوری نگو دخترم، خدا قهرش میگیره. پوزخند زدم. قهر؟ خدا؟ دیگه چی برام مونده که بخواد با قهر ازم بگیره؟ من جز این زن چیزی نداشتم تو زندگیم. اونقدر حرفم حق بود که چیزی نتونست بگه و فقط آه کشید. چند لحظه ای سکوت بینمون نشست که بالاخره پیرمرد سکوتو شکست و گفت کسی رو نداری بری پیشش؟ نه، کجا برم؟ همه کس هم اینجاست. خب اینجوری که نمیشه دخترم. چند ساعت دیگه غروب میشه و قبرستون خلوت. باید بری خونه. با چشمای خیس از اشک سر زدم به صورتش. خونه؟ من دیگه خونه ندارم. خونه من جاییه که مادرم باشه. پیرمرد آهی کشید و از جا بلند شد. پاشو بریم خونه من. یه امشب مهمون من باش تا ببینیم خدا چی میخواد. سر تکون دادم که یعنی نه. ولی ولکن نبود. دست انداخت زیر بازومو گرفت و از جا بلندم کرد. پاشو دختر جون. پاشو نترس. من یه نون حلال خوردم. زن و بچه دارم. تنها نیستم. بازومو از دستش کشیدم و با لحن تندی داد زدم. برو. میخوام تنها باشم. چرا تمام حرصم از دایی خانواده‌شو سر اون بدبخت خالی کردم نمیدونم. پیرمرد بیچاره نگاه دلخوری بهم انداخت و بی هیچ حرفی ازم فاصله گرفت و من دوباره خودمو انداختم روی خاک مادرم و گفتم مامان، چه جوری دلت اومد تنها بذاری؟ اما هیچ جوابی از مادرم نشنیدم. خاک سرد بود و هوا سردتر. کاش میشد بخوابم و دیگه بیدار نشم. میونه گریه هام یهو صدای منو به خودم آورد. دخترم. صدای زن میان سالی بود. گرم ولی غریبه. لای پلکمو باز کردم و نگاش کردم. چادر رنگی به سر داشت و صورتشو سفت گرفته بود. مادر، چرا اینجا خوابیدی؟ پاشو سینه پهلو میکنی خدای نکرده. اینو گفت و پر چادرشو کشید روی شونه هام. یا هم با خودم خیال کردم مردم و این زن اولین فرشته‌ایه که قراره بهم برسه. اما یهو گفت داغ مادر سنگینه. حق داری. ولی اینجوری روحشو عذاب میدی دخترم. پاشو بریم بذار راحت بخوابه. مغزمو قورت دادم و سر روی شونش گذاشتم و از بی پناهی پناه بردم به اون زن غریبه. محکم بغلم کرد و پشتمو نوازش کرد. اسدالله خان گفت اینجا خوابیدی. واسه همین اومدم سر وقتت. من خودم مادرم دخترم. میدونم اون خدا بیامرز الان چه حالیه. مادر حتی بعد از مرگشم فکر و خیالش به یه بچه‌شه. پاشو بریم خونه ما. اینجا سرده. نذار همین اول کاری روح مادر تو اون دنیا ناآروم باشه.
سرمو از روی شونش برداشتم و به پیرمرد گورکن نگاه کردم که چند قدم دورتر از ما با نگاهی غمزده وایساده بود. خجالت زده از روی زمین بلند شدم و گفتم ممنونم از لطفتون، اما مزاحم نمیشم. میرم خونه خودمون. پیرزن اما بی توجه به حرفم دستمو گرفت و به شوهرش اشاره کرد که راه بیفته. امشب و مهمون منی دخترم. رو حرفم حرف نیار. پیرمرد که حالا میدونستم اسمش اسدالله خانه، چمدونمو به دست گرفت و جلوتر راه افتاد و من و پیرزن پشت سرش. انتظار داشتم کمی جلوتر تاکسی بگیره و سوار ماشین بشیم، ولی پیاده اونقدر راه رفتیم تا بالاخره رسیدیم به ته بهشت زهرا. پیرزن که نگاه متعجبم دید خجل خندید. اینجا کلبه درویشی ماست. اسدالله خان، برو نون تازه بگیر، میخوام واسه شام تاس کباب بپزم. به خونه نگاه کردم. بیشتر شبیه به اتاقک نگهبانی بود تا خونه. پیرزن به زور چمدونو برد تو خونه و درو برای من باز نگه داشت. بیا مادر، بیا تو سرده. وارد اتاقک که شدم همه چیز بوی زندگی میداد. درست همون بویی که اون لحظه بهش احتیاج داشتم. بوی حضور یه زن، یه مادر تموم عیار دلسوز. کتری روی بخاری نفتی سود میزد و رادیو آواز میخون. پیرزن پارچه نمدار به دست نزدیک شد و تلاش کرد گرد و خاک نشسته به لباسمو پاک کنه. شرمنده و خجل دستشو گرفتم. نه، اجازه بدید خودم پاک کنم. دستمالو دستم داد و لبخند زد. اسدالله خان که گفت یکی اونجا سر خاک مادرش خوابیده، جیگرم سوخت. دوباره بغض نشست تو گلومو. تلاش کردم با محکم‌تر کشیدن دستمال به پالتوم حواسمو پرت کنم. خدا رحمتش کنه دخترم. بابا نداری؟ سر تکون دادم یعنی نه. و خدا رو شکر پیرزنم پرچونگی نکرد و دیگه چیزی نگفت. منم پالتومو در آوردم و یه گوشه نشستم. پیرزن برام یه چای نبات آورد و روبروم نشست. بخور گرم شیجونم. دهنم تلخ بود و خشک، ولی میلم به چیزی نمیرم. واسه همین گفتم ممنونم، اما میل ندارم. نداریم. سر بکش اینه دارو. لحنش درست شبیه مامان بود. اونم دقیقاً وقتایی که دل درد می شدم آب جوش نبات به خوردم میداد و هر وقت بد قلقی می کردم همینجور تشر می زد. بی هوا دلتنگ شدم و بغض کردم. پیرزن حلقه اشک تو چشمامو که دید دست باچه به صورتش چنگ زد. ای خدا از من نگذره که سرت داد زدم. به خدا نمیخواستم ناراحتت کنم. لبخند زدم و ناخواسته قطره اشکی چکید روی گونم. نه، دلتنگ مادرم شدم. اونم عین شما همینجوری حرف میزد. صورتش رنگ غم به خودش گرفت و استکان چای نباتو داد دستم. سر بکش تا روحش شاد بشه. بلجبار چای رو که سرد بود سر کشیدم. که گفت مادر جون، جز مادرت کسی رو نداری؟ سر تکون دادم. آهی از ته دل کشید. قصه نخور. دم اذان صبح که شد خودم فانوس روشن میکنم برات ببریم سر خاکش. با این حرفش تازه یاد رسم شب اول قبر افتادم و فانوسی که واسه مادر جون بردیم. مظلومانه نگاش کردم تا تشکر کنم، ولی زبونم نچرخید. حال غریبی داشتم. انگار تک تک اعضای بدنم اعضای مادرمو گرفته بودن. تموم شب یه گوشه اتاق کس کرده بودم و به زندگیم فکر میکردم. دروغ نگم حتی چند باریم به مرگ. نگام که نکرد فکر کردم دلخوری شیشه کرده، ولی بعد از چند لحظه فهمیدم به خاطر بلوز کوتاه و سر لختمه. ولی دل رفتن سراغ چمدونو نداشتم. میترسیدم چشمم به لباسه مامان بیفته و داغ دلم تازه شه. شام رو به اجبار خاله مقدس خوردم. اونم فقط 2 قاشق که ضعف نکنم و تمام مدت به این فکر کردم که الان مامانم تو چه حالیه. بعد از شام خاله مقدس خودش پیش قدم شد واسه باز کردن چمدونم. مادر، پاشو بیا ببینم رخت مناسب چی هستین تو. اونقدری خانوم بود که بفهمم منظورش از لباس مناسب رخت عزاست، نه بلوز گل و گشاد. زیپ چمدونو که باز کردم قبل از هر چیزی رو سر یه ارغوانی رنگ گلدار مامان به چشمم اومد. چنگش زدم و به دماغم نزدیکش کردم. دلتنگی بدجوری داشت خفم میکرد که خاله مقدس گفت همونو سرت کن مادر. اشکمو باهاش پوشوندم و حرفی نزدم. خودش یه بلوز سیاه واسم در آورد و داد دستم. بگیرینو بپوش مادر. گرچه عذاب رخت و لباس نیست، به دل آدمه که الهی من بمیرم واسه دلت. سعی کردم لبخند بزنم، ولی لبام هیچ تکونی نخورد. بلوزی که مال مراسم مادر جون بود پوشیدم و رو سری مامانو سرم کردم. خاله رخت خواب اسدالله خان رو توی آشپزخونه که با یه پرده از این قسمت جدا شده بود پهن کرد تا من راحت باشم. و خودش اومد کنارم نشست و گفت یکم دراز بکش جونم که قبل از اذان صبح باید بریم سر قبرش.
دراز کشیدم و به این فکر کردم که چرا هیچ وقت به این شب فکر نکرده بودم. به اولین شب نبودنش. به این که باید بدون اون چطور زندگی کنم. شب که از نیمه گذشت، خاله مقدس فانوس رو روشن کرد و چادر سر کرد. لحظه آخر جانماز مخمل سبز رنگش رو که از مادر جون بهش رسیده بود از توی چمدون برداشتم و شونه به شونه خاله رو افتادم. شاید اگر هر وقت دیگه ای بود، غالب تویی می کردم از دیدن قبرستون تاریک و خلوت و سایه درختای لختی که باد سرد زمستونی هر از گاهی تکونشون میداد. اما من دیگه بعد از مرگ مادرم انگار از هیچ چیزی نمی ترسیدم. نگاهی به خاله مقدس انداختم و به این فکر کردم که شاید این پیرزن دعای خیر مادرم بود که توی سخت‌ترین لحظات زندگیم به دادم رسیده بود. نشستیم سر قبر مامان و خاله مقدس شروع کرد به یه نفس و بیوقفه خوندن قرآن. بعد از لحظاتی اما یهو دست از کار کشید و لبخند شیرینی زد. خدا رحمتش کنه. میگن هر کی بارش سبک باشه قرآنش بیگره پیش میره. دیدی چه روون خوندم؟ یاد نجابت مامان و دل بیرحم زندایی افتادم و جیگرم سوخت و گفتم کاشون زندایی بیشرفمم اینجا بود و این حرفو میشنید. نمیدونم خاله مقدس حرفمو نشنید یه ترجیح داد نشنیده بگیره تا مبادا سر خاک تازه حرف غیبت کسی پیش بیاد. صدای مؤذن از مسجد می اومد که داشت واسه اذان صبح آماده می شد. دست سردم تو دست پیرزنی بود که جز اسم و نشونی خونه و شغل شوهرش هیچ چیزی ازش نمیدونستم. وقتی رسیدیم خونه خاله شروع کرد به نماز خوندن و من دوباره یه گوشه کس کردم. باید میرفتم. مگه تا کی میتونستم تو خونه این آدم و مهمون باشم؟ اما آخه کجا؟ کی رو داشتم جز خاندایی که با بیرحمی تموم ولم کرده بود. اسدالله خان که بیدار شد بیشتر از قبل احساس اضافه بودن کردم. پیرمرد بیچاره هر چی تلاش میکرد نگاهش معذب نباشه انگار نمیشد. خاله مقدس که شروع کرد به چیدن سفره صبحونه، من شروع کردم به جمع کردن چمدونم. مادر کجا میخوای بری؟ هر زده گلو صاف کردم. خونه عمو. نگاه هر جفتشون خیرمون به دستام که از هول میلرزید. انگار هر دو میدونستن که بی کس و کارتر از این حرفام که عمویی در بساط داشته باشن. ولی هیچ کدوم چیزی نگفتن و من فهمیدم راستی باید رفت. بعد از صبحونه به زور دست خاله مقدس رو بوسیدم. خاله، الهی سایت از سر بچه‌هات کم نشه. بعدم رو کردم به اسدالله خان و ازش تشکر کردم. و اینطور شد که از اون قبرستون زدم بیرون و یه تاکسی دربست کردم. مقصدم کجا بود؟ خب معلومه. رستوران حاج محمود. یعنی جایی جز اونجا سراغ نداشتم. تنها کسی که بعد از مادرم و خاندایی توی تهران میشناختم همین مرد بود و بس. مامان نسرین تمام عمرش چنانی مراقب من بود که مبادا خط و خشی به هم بیفته و هیچ خبر از همچین روزی نداشت. روزی که خودش نبود و برادرش پشتم و خالی کرده بود و من هیچ آشنایی توی این شهر نداشتم. کاش گذاشته بود با 4 نفر رفیق بشم یا با چند تا خانواده رفت و آمد کنم تا حالا اینجوری توی منجلاب بی کسی گرفتار نشم. اگه به خاطر بیپولی و درگیری با وسط پسر خاندایی نبود که حتی همین رستوران حاج محمودم نمیذاش برم و حالا باید با سری خم شده و دستی دراز برمیگشتم دم خونه خاندایی. یادم تاکسی که جلوی رستوران ترمز کرد تازه یادم اومد چیا به هم گذشته. من از پسر حاجی رو دست خورده بودم و شاید اگر اون اتفاق نبود هیچ کدوم از این بلاها سرم نمی اومد. با یادآوری پسر حاجی دیگه هیچ رغبتی به رفتن توی رستوران نداشتم. ولی ناچارن از تاکسی پیاده شدم و روبروی در ورودی رستورانی وایسادم که 2 برابر سن من قدمت داشت و زور زدم به تابلوی بزرگ کهنه که یهو ترسیده برگشتم سمت صدایی که از پشت سر غافلگیرم کرده بود. تو اینجا چی کار میکنی؟ مرام بود. زخم عمیقی گوشه ابروشو خط انداخته بود و روی گونه سمت راستش کبودی بزرگی بود. حاجی دنبالت میگرده. کل شهر رو به هم ریخته تا پیدات کنه. قصد جونتو داره. گیج و منگ نگاش میکردم. انگار مغزم از کار افتاده بود. اصلا حتی یادم نمیومد حاجی چرا باید دنبال من باشه. مرام حال روزمو که دید نزدیکم شد. نگاهش روی تک تک اجزای صورتم چرخید. ولی نگاه من میخ زخم ابرو کبودی گونش بود. نگاهش دیگه عین قبل عاشق بیشه‌وار و شیفته نبود. ته چشماش دلخوری و یا حتی نفرت رو میشد دید. یه جوری نگام نکن که انگار من مقصرم ارغوان خانم. چه جوری خامت شدم که حتی باورم نمیشد واسه خاطر پول دست به هر کاری بزنی. البته کسی که واسه خاطر پول خودشو ببنده به پسر حاجی دست به دخل رستورانم ممکنه بزنه.
با شنیدن جمله آخرش انگار یکی سطل آب جوش خالی کرد رو سرم. تمام تنم از حرص گر گرفت. چی میگی واسه خودت؟ کدوم دخل؟ کدوم رستوران؟ من خاک بر سر واسه خاطر جور کردن پول پیش خونه و نجات مامانم از اون دیوونه خونه تن به بازی اون بی‌شرف دادم. داد میزدم و اشکام بی اختیار میچکید رو گونم. مرام ترسیده نگاهی به دور و برش انداخت. خیابون خلوت بود و جز خودمون 2 نفر تقریبا کسی نبود. باشه داد نزن. بیا بریم تا ندیدنت. لجوجانه گفتم چرا؟ مگه فراریم؟ بذار برم ببینم دردشون چیه. عصبی بازومو گرفت و کشون سمت اولین کوچه. چی میگی واسه خودت دختر؟ اگه اینجوری که تو میگی باشه معلومه بابک واسه تله گذاشته. خب حاجی هم طرف پسرشو میگیره، نه کارگر رستورانشو. مظلومانه چشم دوختم به چشماش. اما من به اون کار نیاز دارم. جوری زل زده بود بهم که انگار میخواست راست و دروغ حرفمو از تو چشمام بخونه. دختر تو چرا اینقدر حرص پول میزنی؟ پلک زدم و در حالی که اشکام سرازیر شده بود گفتم دیگه گوره بابای پول. من فقط میخوام یه جوری زندگی کنم تا عمرم سر بیاد. همین. از نگاه گیج و منگش کلافه شدم و با لحنی خسته زار زدم من پول میخواستم واسه اینکه یه زندگی راحت و عیونی بسازم واسه عزیزترین کس زندگیم، کسی که دیروز با همین دستای خودم خاکش کردم. اخماش رفت و همون گفت چی میگی تو؟ نمیدونم اون لحظه چی از سرم گذشت که اجازه دادم سرم رو سینش بذاره و اشکام پیراهن چارخونه کهنش رو خیس کنه. تو سکوت سرمو به سینش فشار داده بود و نوازش میکرد. داغ مادر کم چیزی نبود که من تو اوج بی کسی با هر کس و ناکسی شریکش میشدم. کمی که دلم خالی شد به خودم اومدم و سرمو از سینش جدا کردم. از کاری که کرده بودم معذب بودم. انگار اونم از این اتفاق معذب و خجل شده بود که سعی میکرد نگاهم نکنه. واقعا متاسفم ارغوان. نمیدونم چی بگم. با حرصی که هم میدونستم دلیلش چیه هم نه غریدم. لازم نیست چیزی بگی. تأسفم به هیچ درد من نمیخوره. بذار به حال خودم بمیرم. و پشت دردم بهش که برم سمت رستوران که بازومو چنگ زد. کجا میخوای بری؟ صبر کن ارغوان. تو دیگه باید قید کار کردن تو رستوران حاجی رو بزنی. اصلا صبر کن خودم کمکت میکنم. اما من با خودم عهد کرده بودم که دیگه رو کمک کسی حساب نکنم. علل خصوص رو کمک پسر جماعت. ولی اون روز تو شرایطی نبودم که بتونم خوب و بد کارم و از هم تشخیص بدم. خسته بودم و دل شکسته و داغ عزیزی رو دلم سنگینی میکرد که از توانم خارج بود. واسه همین بیرمق گفتم اگه میخوای کمکم کنی یه کار برام جور کن. هر چی میخواد باشه. فقط جای خوابم بهم بدن. دوباره اخماش تو هم گره خورد. پس خونه دایی چی؟ چش ریز کردم و تیز نگاش کردم که کمی دست باچه شد. راستش بعد از اون ماجرا مجبور شدم برم با اختر خانم همکارت حرف بزنم تا بلکه دلم آروم بگیره. اونم هرچی از زندگیت میدونست بهم گفت. پوزخندی زدم. خدا رو شکر اختر چیز زیادی ازم نمیدونست جز این که بابا ندارم و با مادرم تو خونه داییم زندگی میکنم. من دیگه نه دایی دارم نه کس و کار. حالا نظرت چیه؟ پادرمیونی میکنی یا عین خودت بشم کارگر قالیشویی؟ کلافه دستی به موهاش کشید. آخه جای تو کلای این همه مرد نیست. کارگرای قالیشویی همه مردن. هیچ زنی اونجا کار نمیکنه. عصبی رو ازش گرفتم و پشت کردم بهش. پس بی خود وقتمو نگیر. بذار ببینم باید چه گلی به سرم بگیرم. وگرنه امشبا باید گوشه خیابون سر کنم. از کنارش رد شدم و با قدمای تند راه افتادم سمت خیابون که صدای مردد و دودلش رو شنیدم. من یه خونه دارم. تنها زندگی میکنم. میتونی بیای پیش من؟ با این حرفش گر گرفتم. انگار یکی یه پیت نفت خالی کرد رو آتیش خفته ته دلم که دوباره گر بگیره. خواستم حرصمو فرو بدم و حرفشو نشنیده بگیرم و برم پی کارم. ولی نشد. یعنی نتونستم. عصبی با صورتی که توی اون سوز سرما ازش حرارت بلند میشد برگشتم سمتش. با خودت چی فکر کردی؟ نه بگو ببینم. منو چی فرض کردی؟ حتما گفتی این که خونه بابک رفته خونه منم میاد دیگه. آره من اگه اون موقع اون غلطو کردم. نذاش حرفم تموم بشه و گفت باشه غلط کردم. به خدا نیتم خیر بود. اصلا خونه من نیا. بذار از که شد و همه رفتم پی کارشون میبرم تو قالیشویی. اینجا شب تا صبح میتونی استراحت کنی تا بعدن یه فکری بکنیم برات. یعنی اینجا بخوابم؟ اگه فهمیدن چی؟ نگران نباش. کلید قالیشویی دست منه. از که میشه همه میرن خونه هاشون تا فردا صبح زود. تو هم که قرار نیست تموم عمرت اینجا باشی. یه چند روزی اینجا باش تا یه کاری برات پیدا کنم.
پیشنهادش بد نبود. یعنی توی اون اوضاعی که هیچ جایی برای رفتن نداشتم از هیچی بهتر بود. باشه، پس من میرم تا عصر برمیگردم. چمدون به دست با چنان جستی ازش دور شدم که انگار 7 پشت فامیل دور و برم داشتم و حالا مونده بودم خونه کدومشون برم. گاهی که یاد اون روزا و اون لحظاتم میافتم دلم به حال خودم خیلی میسوزه. عزادار و داغ دیده‌ای بودم که حتی فرصت ماتم گرفتن و قصه خوردنم نداشت. سر سیاه زمستون تنها و بی‌کس وسط خیابون مونده بودم. اون روز تا تاریکی هوا تو شهر راه رفتم و پشت شیشه هر مغازه‌ای کاغذی دیدم که کارگر می‌خواست داخلش سرک کشیدم. ولی هیچ کدوم به دردم نمی‌خورد. نه که من توقعم بالا باشه. نه اصلاً. یکی این که جای خواب نداشتن، یکی کارشون به درد دختر نمی‌خورد. واسه همین هیچ کدوم به درد من نمی‌خورد. اون یکی دو موردی هم که هر دوتا رو با هم داشت، صاحب کار هیز و چشم ناپاک بود. هوا تاریک شده بود وقتی رسیدم جلوی در قالیشویی. پاچه شلوارم تا نزدیکی‌های زانوم خیس خورده بود و یخ بسته بود. شکمم از گرسنگی غار و غور می‌کرد و لبام خشکی زده بود. مرام که معلوم بود چشم برا همه نگاه نگرانی به سر تا پام انداخت. تمام این مدت تو خیابون بودی؟ جوابشو ندادم. نه اینکه جوابی نداشته باشم نه. دلم نمیخواست بیشتر از این جلوی چشمش خار و خفیف بشم. وقتی چیزی نمیگم در قالیشویی رو باز کرد و چمدونمو کشید تو. بیا دیگه، هیچ کس نیست. بیا بریم اونور. اونجا اتاق استراحت خودمونه. بیا، نترس. همه جا تاریک بود و مرام با چراغ قوه‌ای توی دستش راه و نشونم میداد. نمیشه چراغ قوه رو روشن کنم. میترسم یه وقت یکی از بیرون رد بشه و بفهمه ما این توییم. بیشتر از تنها بودن با مرام، از تنها موندن تو اون فضا ترسیدم و نگران نگاهی به دور و برم انداختم. از در و دیوارش فرش آویزون بود که توی اون تاریکی سایه بلند حرفش 2-3 برابر شده بود. وارد اتاقی که ته حیاط که شدیم، مرام چراغ قوه‌ای توی دستش و دور تا دور اتاق چرخوند. فرشی کهنه کف اتاق پهن بود که یه گوشش سوخته بود. اینجا هم نه ارغوان. هیچ نترس. قول میدم زودتر از اینجا ببرمت. ترسیده نگاهی به سقف انداختم و گفتم نمیشه چراغ روشن کرد. معلوم بود خودش هم نگرانه ولی نمیخواد به روی خودش بیاره. میترسی؟ نه. اما آخه میترسم نورش بیفته رو در خروجی و یکی رد بشه بفهمه کسی اینجاست. بهتره روشنش نکنی و با همین چراغ قوه شبو به صبح برسونی. چراغ قوه رو دستم داد و ادامه داد. نگاه کن منو ارغوان. کارگرها 7:30 میرسن. بهتره تو 1 ساعت قبلش جمع جور کنه تا من بیام ببرمت. جز این مگه چاره‌ای هم داشتم؟ به خدا که هیچ چاره‌ای جز اعتماد کردم به مرام نداشتم. هرچند ته دلم کمی دلهوره داشتم. با خودم میگفتم اگه نیمه های شب مرام بیا سراغم و به خود بلایی سرم بیاره دستم به کجا بنده؟ کی هست که نجاتم بده؟ اما اجباراً لب پایینم و گزیدم و سر تکون دادم و گفتم باشه. در حالی که مضطرب بود و مدام این پا اون پا میکرد اشاره‌ای به گوشه اتاق کرد. اونجا متکا و دوشک هست. لحاف فتو نداریم. دیگه خودت یه کاریش بکن. راستی برات شامم گرفتم. بخور که رنگ به روت نموند. منم فعلا میرم تا صبح. نگران نگاش کردم. عزم رفتن کرده بود و من دلم میخواست غرور و خجالت یا شرم و حیا رو بذارم کنار و بی توجه به اون استرابی که ته دلم بود بگم تو رو خدا بمون. ولی اونقدر زود از اتاق رفت و در رو پشت سرش قفل کرد که حرف توی دهنم ماسید و با شنیدن صدای چرخیدن کلید توی قفل در یهو تپش قلب گرفتم. مرام حین رفتن در اتاقو به روم قفل کرده بود. دلم میخواست به خودم بقبولونم که دلیل این کارش نگرانی برای من بوده. ولی وقتی یاد ماجرای دخل رستوران حاجی میافتادم ته دلم خالی میشد و حالت تهوع بهم دست میداد. یا از تصور این که منو اینجا زندونی کرده باشه دلهورم 1000 برابر میشد. تو دلم گفتم مامان خوب شد نموندی و این روزا رو ندیدی. اگه بدونی یه دونه دخترت به چه روزی افتاده. کجاست اون آغوش گرم تو مأمن امنی که برام ساخته بودی؟ کجایی ببینی دارم سرم رو چه بالشی میذارم. نشستم وسط اتاق و از پنجره بزرگی که با میله های آهنی احاطه شده بود خیره شدم به حیاط. مهتاب بود و آسمون تا حدودی روشن. خیلی از رفتن مرام نگذشته بود. ولی من حس می‌کردم سال‌هاست توی این اتاق تنها. شاید هم خیلی وقت بود رفته بود و من تو هپروت بودم و نمی‌فهمیدم. نور چراغ قوه که شروع به پریدن کرد تازه به خودم اومدم. اتاق چند باری تاریک و روشن شد و بعد تو تاریکی مطلق فرو رفت. حیاط به لطف ماه کامل روشن‌تر از اتاق بود. ولی فضای اتاق به قدری تاریک بود که من دیگه حتی چمدونم رو هم نمیتونستم ببینم. کورمال روی زمین دست کشیدم تا پیدا کنم که دستم به کیسه‌ای خورد و صدای خشخش سکوت اتاق رو شکست.
با 2 انگشت آوردمش بالا رو به پنجره و نگاش کردم. یه ساندویچ باریک و سبک بود. یادم به مرام افتاد که میگفت واسه شام گرفتم. به دماغم نزدیکش کردم. ساندویچ کتلت بود. اما واسه من حکم چنجه رو داشت. آخه از صبونه یه خاله مقدس تا اون وقت شب دیگه چیزی تو دهنم نذاشته بودم. گاز اولو که به ساندویچ زدم چشمامو روی هم فشار دادم. ساندویچ مورد علاقه مامان بود. با یادآوری صورت معصوم و زیبای مامان حین گاز زدم به ساندویچ، لقمه توی گلوم گیر کرد و به زور با بغض زدمش پایین. با هرس باقی مونده یه ساندویچو پرت کردم یه گوشه و زانوهامو بغل گرفتم. قرار بود چجوری به زندگیم ادامه بدم. اینجوری هر لحظه با خطراتش سر کنم و بغض نذاره یه آب خوش از گلوم پایین بره. نمیدونم. باید همه چیزو به گذر زمان میسپردم. اون شب تا خود صبح خواب به چشمم نیومد و اونقدر به آسمون نگاه کردم تا هوا رفته رفته روشن شد. به ساعت ماشیم نگاه کردم. 1/2 ساعت مونده بود به وقتی که قرار بود مرام بیاد. هر زده از جا بلند شدم. تشک و تا زدم و همراه متکا گوشه ی اتاق گذاشتم. دست آخرم رفتم سراغ چمدونم و زیپشو کشیدم و دنبال یه شلوار تمیز گشتم که یهو میونه لباسا چشمم به مشتی پول افتاد. پول خاندایی بود. البته مثلا خاندایی. اگه وقت دیگه ای بود و اوضاع جور بهتری بود قطعا پولشو تو صورتش مینداختم و دستم بهش نمیزدم. ولی الان اوضاعم خرابتر از اونی بود که بخوام ناز کنم. انگشتش هستم و تو دهنم فرو کردم و شروع کردم به شمردن. پول کمی نبود. تقریبا برابری میکرد به حقوق 3 ماه کار کردنم توی رستوران حاجی. اما چرا حس بدی داشتم؟ حسی شبیه به نارو زدن. انگار با خرج کردن اون پول به نجابت مادرم پشت میکردم. ولی چاره چی بود؟ تا کی میشد اینجامون؟ البته با اون پولم نمیشد خونه یا اتاقی رو دست و پا کرد. تو همین فکر بودم که تقی به در خورد و کلی توی قفل در چرخید. مرام بود. پیراهن سیاه تن کرده بود و موهاش رو به بالا شونه زده بود. سلام. ببخشید دیر شد. زود بپوش بریم تا کسی نیومده. زیر لبی و طلبکارانه سلام دادم. انگار قرار بود تمام طلب زندگیمو از اون بیچاره وصول کنم. پول دایی رو برداشتم و تو جیب پالتوم چپوندم. و بعد تنم کردم و گفتم کجا باید برم؟ جوری نگام کرد که انگار میخواست بگه من از کجا بدونم کجا بری. چند لحظه ای سکوت کرد و بعد با زبون لب خشکشو تر کرد. امروز مرخصی گرفتم. با خودم میبرم دانشگاه. خوبه؟ البته اگه خودت بخوای بیای. اگه هر وقت دیگه ای بود از رفتن به دانشگاه سر شوق می اومدم. ولی اون لحظه اونقدری دلم غم داشت که جایی برای شوق دانشگاه رفتن نمونده بود. آخرش که چی؟ تا کی باید اینجوری اینجا بمونم؟ ارغوان، چاره چیه؟ منم عین خودت تو این شهر غریبم. باید یکم بهم مهلت بدی. باید یه کار خوب عین پرستاری کردن از یه سالمندی چیزی واسط جور کنم که هم جا خواب داشته باشی هم مطمئن باشه. با این حرفش انگار یکی بهم نهیب زد که این پسر هیچ ربطی به تو نداره و دلیل این کمک کردنش فقط ترحم و دلسوزیه، نه چیز دیگه. واسه همین خجالت کشیده و معذب چمدونمو برداشتم و از اتاق بیرون زدم که گفت چمدون تو بده این پشت قایم کنم. و چمدون از دستم گرفت و پشت کمد بزرگی که توش پر بود از فرچه و مواد شوینده قایم کرد. هوا هنوز کامل روشن نشده بود که از قالیشویی بیرون زدیم. بیا بریم یه چیزی بخوریم که خیلی گرسنم. عین بچه‌ای که مادرشو گم کرده باشه و تو جمعیتی غریب فقط یه آشنا سراغ داره با چش دنبالش کردم. تند راه میرفت. قد بلند بود و پاهای کشیده‌ای داشت. و من با اینکه خودمم قد بلند بودم اما بازم ازش عقب میافتادم. جلوی مغازه وایساد و چرخی سمت منی که چند قدمی ازش عقب‌تر بودم. ایشالله از این دخترایی نیستی که از کله پاچه بعدشون میاد. سر تکون دادم که یعنی نه و نگفتم این غذا صبحونه مورد علاقه خاندایی بی غیرتمه و من بابت همین موضوع الان ازش نفرت دارم. چند دقیقه بعد روبروی هم نشسته بودیم و کاسه‌ای بزرگ لب و لب از آب کله پاچه جلومون بود. بی اشتها به محتوای ظرف نگاه کردم. بعدم نمیومد. ولی اون بو، اون کاسه و اون مغز کنجدیس منو به شدت یاد مردی مینداخت که بدترین نامردی زندگیمو ازش چشیده بودم. لقمه نون سنگک جدا کرد و روی مغز فشار داد و با دقت توی آب فرو برد و با نجابتی که دقیقاً شبیه به مرام روزای اول آشناییمون بود جلوی دهنم گرفت. دستم رد نکن. شاید اگر اون همه تشنه مال و منال پسر حاجی نبودم همون روزای اول دل میدادم به دل مرام و زندگیم جور دیگه ای رقم میخورد. جوری که شاید مادرم زنده بود و میشد هنوزم به نجابتش قسم خورد. مرام درست شبیه به اسمش بود. سنگین، آقا و با وقار. یا شاید من اینجوری فکر میکردم چون درست توی تاریک ترین روزای زندگیم عین نور امید تابید و دلمو گرم کرد.
دستش رد نکردم و لقمه رو تو دهنم جا دادم. گرم بود و خشکم. مرا میخ صورتم شده بود. 2 تا دستشو زیر چونش زده بود و بر نگاه میکرد. لقمه رو قورت نداده یه لیوان آب ریختم و تا خواستم به دهنم نزدیک کنم لب واکرد. وسط غذا آب نخور. ضرر داره. به زور لقمه رو فرو دادم. از دیشب تشنه بودم. بعد از اون ساندویچی که گرفته بودی خوردم، حسابی تشنم شد. اما هیچ آبی تو اون اتاق پیدا نمیشد. الان که چشمم افتاد بهش، چش روی هم فشار داد و اخم ظریفی کرد، انگار تازه یادش افتاده باشه. آخ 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 آخ. اونقدر حوله بابک بودم که پاک فراموش کردم آب بذارم. در ضمن یادم بنداز امروز یه پتوی جمع و جور برات بخریم. مصدوم نگاش کردم و گفتم اونجا شباش خیلی ترسناکه. تا کی باید اونجا بمونم؟ ببین مرام، من یه مقدار پول دارم. اگه بتونی با این پول برام یه کاری جور کنی راحت میشم. زور زده بود به چشمام و بی حرف و حرکت فقط نگاه میکرد. اخم کردم و گفتم حواست هست چی میگم؟ لبخند تلخی زد. اولین بار اسممو به زبون میاری. ای کاش اون کارو با هم نمیکردی ارغوان. کاش اونجور باورمو به هم نمیریختی. من خیلی خاطر تو میخواستم. از فعل میخواستم استفاده کرد. دروغ نگم از این فعل گذشته قصه‌ام گرفت. ولی به روی خودم نیوردم و گفتم الان وقت این حرفا نیست. من اگر کاری هم کردم واسه نجات زندگی مادرم بوده. گرچه موفقم نشدم. مغموم سر به زیر انداخت. حق داری. تو زندگی هیچ چیزی عزیزتر از مادر آدم نیست. من که خیلی بچه بودم از دستش دادم. ولی هنوزم داغش رو دلم سنگینی میکنه. دلم میخواست بیشتر ازش بدونم. ولی اون لحظه و اونجا اصلاً وقتش نبود. اون ثانیه ها و دقیقه هایی که داشت به سرعت میگذشت وقت کوتاه من بود برای نجات خودم. لقمه دومو دهنم گذاشتم و گفتم صبحونه نمیخوری؟ من باید برم پی کار بگردم. اینجوری نمیشه. از اینکه پریده بودم وسط درد و دل کردنش ناراحت شد. ولی زود خودش رو جمع و جور کرد و دوباره لقمه‌ای گرفت. اما این بار برای خودش. یعنی با من نمیای دانشگاه؟ سر تکون دادم. نه، میرم پی کار بگردم. دلم میخواست بگه پس منم نمیرم دانشگاه و باهات میام. ولی نگفت. توقع بیجایی داشتم ازش. اون بیچاره تا همینجا هم خیلی بهم لطف کرده بود. بعد از صبحونه مرام گفت قرارمون باشه واسه ساعت 7 شب. دقیقاً جلوی همین مغازه و من قبول کردم و بدون خداحافظی ازش جدا شدم. شاید شرایط بد زندگیم باعث شده بود که اینقدر زود بهش وابسته بشم. جوری که وقتی ازش دور شدم احساس بی‌کسی و غم بیشتر از قبل بهم چیره شد. گیج و گنگ تو خیابونا میگشتم. قبل از این اتفاق دختر زرنگی بودم. لااقل میتونستم گلیم خودم رو از آب بیرون بکشم. ولی حالا پاک خودم رو باخته بودم به بازی تقدیر. به بازی که هیچ خبر نداشتم چه خوابهایی برام دیده. اون روز من حتی نمیدونستم از کجا باید شروع کنم. چند جایی سر زدم. رستوران، کافه، کارگاه خیاطی. اما هیچ کدوم جای خواب هم نمیدادن. از شدت دلهره و سردرگمی سرگیجه و تهوع به هم دست داده بود. تا از دور خودم چرخیدم و وقتی به خودم اومدم که خسته و ناامید جلوی اون مغازه کله پاچه‌ای نشسته بودم. از دور دیدمش. یه پتوی نازک رو دستش انداخته بود و توی دست دیگه‌اش یه نایلون سیاه بزرگ بود. با دیدنش لبخندی روی لبم نشست و سری از جا پا شدم و گفتم اومدی؟ لبخند شیرینی زد. بله، دست پرم اومدم. هم واسط کار آوردم، هم غذا، هم آب، هم پتو. ببین. جفت دستاشو بالا آورد و نشونم داد. نمیدونستم چجوری باید ازش تشکر کنم. خدا خیرت بده. به خدا نمیدونم چی بگم. چیزی نمیخواد بگی. فعلا بیا بریم که خودم هم حسابی گرسنمه. پشت سرش راه افتادم. تا برسیم جلوی در کارگاه قالیشویی، هوا تاریک شده بود و خیابونا خلوت. مرام با احتیاط دور و برش رو نگاه کرد و در کارگاه آروم باز کرد. زود برو تو تا کسی ندیده. تندتر قدم برداشتم و وارد حیاط شدم. کف حیاط خیس بود، ولی نه از بارون. مرام با شک و تردید دور و برش رو نگاه میکرد. انگار که میترسید کسی تو حیاط باشه. ترس توی نگاه مرام به دل منم رخنه کرد. جوری که کنج دیوار عین دزدا نوک پا قدم برمی‌داشتم که گفت نترس. فقط آروم برو تو اتاق. اینا رو هم با خودت ببر تا من یه نگاهی به اطراف بندازم. خریدار رو از دستش گرفتم و کاری که گفته بود کردم. اتاق تاریک‌تر از شب قبل بود، ولی انگار من دیگه عادت کرده بودم. چند دقیقه بعد مرامم اومد به اتاق. کاش می اومدی پیش خودم ارغوان. وقتی تنها اینجایی دلم پیشت میمونه. میترسم اتفاقی برات بیفته. سعی کردم تو تاریکی اتاق حرف دلش رو از نگاهش بخونم، اما چیزی متوجه نشدم. زور زده بودم بهش که از تو نایلون جعبه کوچیکی رو بیرون آورد. چیزی که نگفتم و گرفت سمتم و گفت بیا بگیر.
چراغ مطالعه است. واسه کارت هم خوبه. با تعجب گفتم کارم چیه؟ خندید. نوشتن تکالیف همکلاسیام. باور کن تا چند ماه پیش خود من این کارو براشون میکردم. گیج که نگاش کردم خندش شدت گرفت. حق داری. این بچه مایه دارا عین ما نیستن. نازشون زیاده. آرشون میاد قلم خودکار دستشون بگیرن. میرم پول میدم به این و اون تا براشون پروژه بنویسه. ببین منو. کار من همین بود. ولی چند وقته دیگه درس خودم زیاد شده نمیرسم این کارو بکنم. اما الان تو هستی کمکم میکنی. پول خوبی میدن. من متن ترجمه میکنم، تو چک نویس منو تمیز پاک نویس کن. دست خطت که خوبه. سری تکون دادم. درسم هم خوب بود. ولی ناچارن 2 سال پیش ترکش کردم که بتونم کار کنم. تو چی میخونی؟ زبان انگلیسی. پس قبوله؟ اما این کار که جای خواب نداره. اونم جور میشه ارغوان. فعلا اینجایی. اما من اینجا راحت نیستم. از این یواشکی بازی‌ها میترسم. اگه آقای رسولی رئیس قالیشویی بفهمه چی؟ اگه قرار بود کار اینجوری پیدا کنم که خودم از صبح 100 تا جور کرده بودم. یه رستوران کارگر میخواست، پولش هم بد نبود. یه جای دیگه هم نذاش حرفم تموم بشه و گفت حیف تو نیست کارگر بشی ارغوان. گفتم تو خودت هم کارگری آقا مرام. اینو یادت نره. دوباره لبخند به لبش نشست. خب من مردم. هر کاریم بکنم عیب نیست. ولی تو خانومی. اینجور کارا در شأنت نیست. اصلا همین کارگری کردن باعث شد بابک هر کاری دلش خواست باهات بکنه. عصبی شدم و جعبه چراغ مطالعه رو که باز نمیشد با حرص پاره کردم و گفتم انگار یادت رفت اونی که رو من شرط بسته بود تو بودی. اصلا چرا اون کارو کردی؟ شرمنده لب گزید. قصهش طولانیه. کنجکاو ابرو بالا انداختم و گفتم چه قصه‌ای؟ کمی منومن کرد و گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.